در سالهای پایانی جنگ، خلیج فارس برای ایران بسیار ناامن شده بود. عراق خیلی راحت کشتی‌ها و سکوهای نفتی ایران رو می‌زد. کویت بخشی از سرزمین و عربستان آسمونش رو در اختیار صدام قرار داده بودند. فرماندهان سپاه جریان عبور ناوهای آمریکا که در جنگ حامی عراق بودند رو به امام اطلاع دادند. امام فرموده بودند اگر من بودم می‌زدم. آمریکایی‌ها با قرار دادن پرچم خودشون روی نفتکش کویتی الرخا نام اون رو به بریجتون تغییر دادند و با 4 ناو جنگی اون رو اسکورت کردند. اونها برای نشون دادن اقتدار نظامی خودشون بیش از 100 خبرنگار از سراسر دنیا رو سوار کشتی‌های خودشون کردند و لحظه به لحظه گزارش می‌دادند. ما داریم میریم انشالله یه دهنی محکمی به ابرقدرت‌ها بزنیم تا دفعه دیگه به این عراق نگن که شما بیا برو کشتی‌ای که میره به طرف جمهوری اسلامی هدف قرار بده. میریم انشالله مقابله به مصر بکنیم. نادر مهدوی و همرزمانش تعدادی مین دریایی رو مسافتی حدود 80 مایل دریایی در شرایطی بسیار سخت حمل کردند. در مسیر نزدیک بود مینها واژگون بشن که بعضی از بچه‌ها خودشون رو بین اونها قرار دادند تا داخل آب نیفتند. دستاشون به شدت آسیب دید. غروب به محل مورد نظر رسیدند و مین ریزی انجام شد. روز بعد هنگام عبور کاروان نظامی آمریکا در نزدیکی جزیره فارسی، نفتکش بریجتون مورد اصابت مین دریایی قرار گرفت. و حفره‌ای به بزرگی 43 متر مربع در بدنه اون ایجاد شد. این اتفاق در برابر دیدگان اون همه خبرنگار بازتاب گسترده‌ای از شکست آمریکا در رسانه‌های جهان داشت. This is ABC News Nightline. One of the things I do not have a capability to do is to defend the tanker from a mine. به پاس قدردانی از نادر مهدوی و همرزمانش، برنامه دیدار با حضرت امام تدارک دیده شد. در این دیدار حضرت امام پیشانی نادر مهدوی رو بوسید. پنجشنبه 16 مهر 1366 نادر مهدوی همراه با همرزمانش برای گشت زنی به سمت جزیره فارسی حرکت می‌کنند. بعد از مدتی به ساحل جزیره فارسی میرسند و نماز مغرب و عشا رو همونجا میخونند. هنوز مغرب بود و سرخی آسمون خود نمایی میکرد که ناگهان صدای انفجار مهیبی همه رو متوجه خودش کرد. رادار پایگاه فرماندهی مورد اصابت موشک قرار گرفته بود. ارتباط ناوگروه با مرکز به کلی قطع شد. چند لحظه بعد اونها یک بالگرد بی صدای آمریکایی رو بالای سر خودشون دیدن. ولی هلیکوپتر اصلا صدا نداشته که متاسفانه ما زمانی متوجه شدیم که اولین قایق ما پخش شد. حدود یه چند لحظه‌ای که دور شد یه تو همین وضعیت بچه موشکی بلند شدن، موشک رو برداشتن، فقط چرخید، موشک که شلیک شد، بعدش یه انفجار عجیبی داخل آسمون تو دریا پیدا شد. بیژن گرد فریاد میزنه که دومی رو شلیک کن. در این لحظه قایق دوم هم هدف قرار میگیره. حالا دیگه تنها ناوچه نادر مهدوی سالم مونده بود. اون به همراه مجید مبارکی با دوشکا به طرف 3 بالگرد آمریکایی شلیک میکردن. بعد از 20 دقیقه درگیری ناوچه اونها هم مورد هدف قرار میگیره. همرزمان زخمی نادر صدای تیربار رو میشنیدند که لحظه‌ای قطع میشه اما دوباره شروع میکنه به تیراندازی. موشک دوم به ناوچه برخورد میکنه. حالا صدای تیربار رفته رفته کم میشه. عبدالرضا کریمی، پام تیر خورده بود و تو آب افتاده بودم.
که یه آمریکایی رو دست انداخت تو موهای من کشید بالا اینطوری، چون تو آب هستی سبکی میای بالا، بعد محکم صورت من زد به لب شناورش. ما رو بردم بالا رو دک ناوشه خوابان. به محضی که ما خوابانه شروع کردم با خنداق هسته و لگد و مشت زدم، داد زدم که بابا آب برام بیارید. به هر صورت یه لیوان آبی گذاشتن 2 متری ما، بعد به اشاره گفتن که قلب بزن برو تلفن. میتونم بگم حداقل در 15 تا لگد ما خودم تا به آب رسیدم. لگدهایی که میزدن توبله بدن، توبله سوختگیمون میترکید و عجیبی آبی که خارج میشد سوزش داد. توی بازجویی‌ها محور سوالاتشون نادر بود. برای اونا شناسایی نادر خیلی مهم. آمریکایی‌ها بدن بیجان نادر رو خیلی محکم با طناب بسته بودن. انگار که هنوز ازش میترسن. بالاخره بعد از گذشت 6 روز پیکرهای شهدا و اسرا از مسقط پایتخت کشور عمان تحویل گرفته شد. بر روی جسد نادر میخ‌های بلند آهنی دیده میشد. آمریکایی‌ها بغض خودشون را از این جوان 24 ساله بوشهری با این میخ‌ها نشون داده بودند. جنازه مطهر شهید با شکوه خاصی بر دوش هزاران تن از مردم در مقابل لانه جاسوسی آمریکا تشییع و بعد به بوشهر انتقال پیدا کرد. علاوه بر شهید مهدوی، بیژن گرد، خداداد آبسالان، غلام حسین توسلی، مهدی محمدیان، مجید مبارکی و نصرالله شفیعی بازیگران یکی از درخشان‌ترین سکانس‌های تاریخ این مرز و بوم بودند که در نبرد مستقیم با آمریکا به شهادت رسیدند.